درود، خیلی خوش اومدید به ویدیو دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیوم نازه. امروز میخوایم تو این ویدیو عطرهای عجیب و غریب، هنری و کانسپچوال رو مورد بررسی قرار بدیم. اگه ویدیوی قبلی رو ندیدین حتما ببینین، از دستش ندین، چون 10 تا از عطرهای عجیب و غریب رو توی اون ویدیو مورد بررسی قرار دادم که یک حالت طنز و فانتزی داشتش. ولی تو این ویدیو میخوام یکم عطرهای جدی‌تر و هنری‌تر رو بهتون معرفی بکنم، یکم عجیب و غریب و یکم ترسناک. پس اگه به فیلم‌های دراکولایی و ترسناک علاقه دارین این ویدیو رو از دست ندین. این عطرهایی هستن که حالت وهم‌آلود و ناخوشایندی دارن و حس انزجار و کنجکاوی رو با همدیگه تو ما بیدار میکنن. خبری از اون رایحه وانیل و عنبر و گل نیستش و شما با نوت‌های دود، بارود، جوهر و فلز طرف هستین و اگه گولی هم داخلش باشه دقیقاً لحظه فساد و پوسیدگی رو برای شما تداعی میکنه. تو ویدیوی قبلی به این مسئله پرداختیم که برندهایی هستن که بوهای نوستالژی رو برای ما تداعی میکنن، ولی خب در نظر بگیرین که فقط عطر نیستش که برای ما یادآور خاطره هستش. بوهایی که اطرافمون هستن تک به تکشون میتونن خاطرات لحظاتی باشن، حتی لحظه های ناخوشایند، و هنرمندهای این عطرها دقیقاً اومدن اون لحظه های ناخوشایند رو داخل این عطرها برای شما به نمایش گذاشتن. به نظر من میشه از تمام این عطرها یک نمایشگاه هنرهای معاصر برپا کرد، تمام این عطرها داخلش گذاشت و هنرمندا بیان دونه به دونه این عطرها رو برای مخاطبانشون توضیح بدن، مثل یک اثر هنری، مثل یک تابلو. به نظر من هیچ فرقی نداره. شاید هم برگزار بشه، من واقعا خبر ندارم. همونطور که شما وقتی که یک بوی عطری رو میشنوین و یادآور یک لحظه خوب و خوش براتون هست، یا بوی نون توست، بعضی وقتا حتی بوی خون، حتی بوی بارود و بوی دود هم برای شما یادآور یک سری از صحنه‌ها هست. خب باید بهتون بگم که برندهایی که اومدن و ساختار شکنی کردن و اینجور عطر رو دارن طراحی میکنن خیلی زیادن، ولی خب من چند تایشون رو گلچین کردم و شاخصهاش رو میخوام تو این ویدیو مورد بررسی قرار بدم. اولی بریم سراغ برند فرانسوی اتاد لیوید اورنج که برای سال 2006 هستش. عطر سکرشن مگنیفی که یکی از عطرهایی هستش که 20 ساله به عنوان چندش آورترین عطر این برند مشهور هستش و باید در نظر بگیرید که پرفروش هم هستش. بله، مردم میخرن این عطر رو. اگه ویدیوی سلبریتی های منو دیده باشید، بیلی آیلیش دقیقاً طرفدار این برنده و عطر آیم د ترشش رو استفاده میکنه. همه عطرهای این برند باید بهتون بگم هنری و مفهومی نیستن و خیلی هاشون هم برای پوشیدن و روزمره تولید میشن، ولی مشهورترین عطرشون عطری هستش که بوی عرق، بزاق، خون، پوست بدن، فلز و شیر. کسایی که این عطر رو استفاده کردن گفتن هیچ وقت این بو از ذهن شما بیرون نمیره و یکی از تجربی ترین و بحث برانگیز ترین عطرهای دنیا هستش و بیشتر بوی پانسمان های بعد از عمل یا اتاق عمل رو شما میتونید با بو کردن این عطر به یاد بیارید. احساس میکنم دقیقا مثل فیلم های ترسناک رو دیدین، یک تصویر تاریک وهم‌آلود، یه اتاق عمل کثیف، وسایل پزشکی که پر خونه. احساس میکنم این عطر باید یه همچین حالتی رو تداعی بکنه. حالا خیلی جالبه بدونید که نوت‌های این عطر چیه. جلبک دریایی، شیر، نارگیل، زنبق و چوب صندل. ببینید این هنرمند چجوری این نوت‌ها رو کنار همدیگه گذاشته که شما بوی فلز و بوی خون و بوی دود رو از این عطر میتونید احساس بکنید. اکثر این برندها نمیان نوت‌های عطرشون رو لو بدن و دوست دارن کسایی که این عطر رو بو میکنن هر کدوم برداشت منحصر به فردی رو نسبت به این عطر داشته باشن. چندش آور بود نه؟ عطر 50 میلش $125. بریم سراغ عطر بعدی ببینیم میتونه از این چندش آورتر باشه یا نه. بعدی میریم سراغ یک برند نوپا که توسط آقای دیوید لیو برای سال 2022 تأسیس شده. این آقا اهل رومانی
هستش و برندش اسمش توسکاواته و شاخص‌ترین عطرش به اسم اکسکیوزیبل اویل هستش. حالا چرا شاخص؟ برای اینکه این عطر اومده صحنه ای از ویرانی و جنگ رو به نمایش میذاره. باید بهتون بگم که این آقای دیوید لیو تمام عطراشو خودش طراحی کرده، پرفیومر تمام عطرها خودش هستش و جالبی این قضیه اینه که قبل از اینکه وارد صنعت عطر بشه این آقا در صنعت فیلمسازی فعالیت میکرده، فیلمساز بوده، فیلمنامه مینوشته و عطرهاش هر کدوم نشون دهنده یک صحنه از یک فیلم هستن، مثل همین عطر که نشون دهنده یک صحنه از ویرانی و جنگه. رایحه اولیه این عطر بوی باند پزشکی آغشته به خون و چرک و یود هستش و بعد از اون رایحه تبدیل میشه به بوی دود و بارود. خودتون چی فکر میکنید؟ چطوری میتونه یک پرفیومر با این نوت‌های ساده یه همچین عطری رو برای شما درست بکنه که هر کسی یک بوی رو از این عطر دریافت میکنه؟ بعضیا بوی استفراغ و تعفن رو احساس میکنن، بوی زباله‌های در حال تجزیه رو احساس میکنن، ولی باید بهتون بگم وقتی داستان این عطر رو بشنوید اون وقتی که ذهنتون به راحتی میتونه این بوها و رایحه‌هایی رو بهتون گفتم درک بکنه و بازسازیشون بکنه. و قیمت این عطر $305. حالا بهتون بگم یک سری از برندها هم هستن که جزو برندهای هنری و کانسپچوال حساب میشن و توی ایران خیلی طرفدار دارن. اگه اسم این دوتا عطر رو بهتون بگم 100% میشناسید. اولین عطر بلک افغانو هستش که توی ایران طرفدار داره، باز هم یک عطر هنری و مفهومی هستش، یک رایحه دارک، عمیق، تاریک و محرک داره، بوی دودی، خاکی، بوی عود و حتی بعضیا بوی حشیش رو هم داخل این عطر احساس میکنن. بعدی برند اوتو پاریسی هستش. بله این عطر هم یک عطر هنری و مفهومی هستش و انسان و طبیعت رو با عطرهاش میخواد به نمایش بذاره. بوی طبیعت، بوی خاک، بوی ریشه، بوی چرم، بوی خاکستر، بوی فلز، تمام عطرهای این مجموعه رو این روایح در بر میگیرن. معمولا عطرهای اوتو پاریسی یا عطر بلک افغانو رو هر کسی نمیتونه تحمل کنه. افرادی که خیلی خاص پسند هستن، هنری هستن و دوست دارن بوهای متفاوتی رو امتحان کنن، تجربه کنن، خیلی از این عطر خوششون میاد. و عطر بعدی نگم براتون الهام گرفته شده از فیلم هانیبال. فکر نکنم کسی باشه که اصلا فیلم هانیبال رو نشناسه و ندیده باشه. بچه‌ها این عطر از برند فیلیپو سورسنلی هستش. فکر میکنم قیمتش $250. اسم عطر باد نات تودی هستش. این عطر ابتداش با روایح خیلی خشنی شروع میشه ولی بعد از چند دقیقه این روایح نرمتر و رامتر میشن و بعد از اون روایح زیره، چرم تیره و شیرین بیان. کسایی که این عطر رو امتحان کردن گفتن بوی زباله در حال تجزیه میده. فکر نکنم بخواین امتحانش بکنید. از این فضای چندشاور یکم بیایم بیرون، بریم سراغ عطر بعدی از برند نیاندرتال، عطر دارک. فکر میکنم $140 و هنرمند به این پرداخته که از کجا اومدیم و به کجا میخوایم بریم و حس این عطر غار تاریک، خاک، بوی طبیعت خام، عود و چرم هستش و تلاش میکنه تجربه های انسانی رو از بیرون بهشون نگاه بکنه. اگه تا اینجا ویدیو خوشتون اومده لایک و شیر یادتون نره و کانال رو حتما سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. بچه‌ها برند دیمتر که توی ویدیوی قبلی هم بهش اشاره کردم و گفتم که عطرهای تکنوتی درست میکنم و فکر نمی‌کنم اصلا بویی باشه که دیگه این برند درست نکرده باشه و خیلی هم اتفاقا از این عطرها استفاده میکنم. میان این عطرها رو میخرم و لیر میکنم، مثلا بوی خاکش رو با بوی طبیعت و جنگل رو تهیه میکنن و لیر میکنن استفاده میکنن. به نظر من بوی جذابی میشه. این دفعه اومده یک عطر رو درست کرده که وقتی بو کرده گفته ای وای این بوی تشییع جنازه پدر بزرگ منو میده. یعنی نمیدونم چی بگم. داخل این عطر گل داوودی، سوسن و میخک قرار داره. به خاطر همین وقتی بو کرده یاد صحنه تشییع جنازه پدر بزرگش افتاده و اسم این عطر رو گذاشته فانرال هوم، یعنی خونه تشییع جنازه. حالا تشییع جنازه اونها یکم با ما فرق داره، بوهاش هم یکم
فرق داره، ولی خب گفتم جالبه دیگه. بریم سراغ یکی از قدیمی های سازنده های عطرهای مفهومی. یک برند ژاپنی هستش به اسم کام دی گارسون. البته عطرش داخل فرانسه تولید میشن. برای سال 1994 و کالکشن سری استیک سنتتیکش خیلی جالبه. هر کدوم از عطرها یک رایحه متفاوت دارن. میخوام گاراژ رو مورد بررسی قرار بدم. یک عطر هستش که رگه هایی از نفت در کنار خسخس و چوب سدر و بوی لاستیک سوخته، بوی فلز، روغن، بنزین و یادآور گاراژ ماشین هستش. ولی منتقدین گفتن زیاد رایحه تاریک و کثیفی مثل گاراژ نداره، یکم تمیزتر هستش رایحه‌اش. خب میریم سراغ آخرین عطر، یکی از جذابترین و ترسناکترین عطرها برای یک برند نیش تایلندی هستش به اسم استرنجر پرفیومری و اسم این عطر الهام گرفته شده از یک فیلم فرانسویه، یک فیلم ترسناک هنری روانشناختی و اسم این عطر سامبر هستش. حالا نمیدونم اسمش رو درست دارم میگم یا نه، میذارم براتون. و این آقای تایلندی اکثر این عطرها رو خودش طراحی کرده و دقیقا مثل آقای دیوید لیف این شخص هم قبل از اینکه وارد صنعت عطر بشه فیلمساز بوده و فیلمنامه می نوشته، کارگردانی می کرده، تهیه کنندگی می کرده، ولی خب به صنعت عطر علاقه‌مند میشه و اکثر عطرها رو خودش طراحی میکنه. آقای پیرین لامراز گفته که من این عطر رو الهام گرفتم از فیلم ترسناک فرانسوی سامبر که برای 1998 هستش. چرا بهش میگیم هنری روانشناختی ترسناک؟ برای اینکه کلا این فیلم اصلا فیلم روایت محوری نیستش، یعنی یک داستان روایت محور نداره و به خاطر حرکت‌های دوربین و اون صحنه‌های تاریکی که فیلم داره کلا یک فیلم هنری شناخته میشه. یک عطر چالش برانگیزه که مخاطبا بیشتر میخرنش برای یک تجربه بویایی نه استفاده روزمره. در مورد روایح این عطر بگم فکر نمی‌کنم دیگه چندش آورتر از این عطر وجود داشته باشه. عطری هستش که بوی استفراغ، چرک، مدفوع و یک بوی حیوانی داره و بعد از این روایح از دل اون بوی گل رز و یاس بیرون میاد. کسایی که این عطر رو خریدن گفتن که واقعا بوی بدی میده، بوی توالت‌های بین راهی، بوی استفراغ، بوی چرک، بوی جسدی که در حال تجزیه هستش. واقعا نمیدونم چرا باید این بوها رو تجربه کنیم. و بامزه یکی از این کامنت ها گفته بود که این عطر رو برادر من خریده بود و وقتی ازش پرسیدم چه بویی میده گفت بوی استفراغ و مدفوع. من ازش گرفتم و وقتی میخوام یک فیلم ترسناکی رو ببینم از این عطر استفاده میکنم. چی بگم دیگه، به هر حال دنیاست و آدم‌های عجیب و غریبش. اینم از عطرهای عجیب و غریب و چندش آور. از کدوم از بیشتر خوشتون اومد؟ کدوم دوست دارین امتحان بکنین؟ حتما برام کامنت کنین. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار.